در این ویدیو به معرفی و بررسی یه ابزار مؤثر در تریدینگ ویو میپردازیم که بهتون کمک میکنه روندهای بازار رو با وضوح بالاتری شناسایی کنید، سطوح کلیدی حمایت و مقاومت دینامیک رو تشخیص بدین و همچنین قدرت لحظه‌ای روند رو بتونید دقیقاً ارزیابی کنید. با بنده همراه باشین تا با قابلیت‌ها و نحوه استفاده از این اندیکاتور بیشتر آشنا بشین. دوستان عزیز سلام، من علیرضا هستم و به کانال خودتون، کانال گلدن تریدینگ سیستم خیلی خوش اومدین. خیلی خوشحالم که با یه ویدیوی دیگه میتونم در خدمتتون باشم. اندیکاتوری که در تصویر مشاهده میکنید یه ابزار قدرتمند در تحلیل تکنیکال هست که برای شناسایی سطوح کلیدی در طول روندهای بازار طراحی شده. این شناسایی بر اساس محاسبات لحظه‌ای از بالاترین و پایینترین قیمت، همچنین حد وسط یا همون لول 50 در طول یک بازه زمانی مشخص انجام میشه. علاوه بر این، اندیکاتور قدرت روند رو با اندازه‌گیری نسبت کندل های بسته شده بالا یا پایین خط میانه محاسبه میکنه که نمای واضحی از دینامیک و قدرت روند جاری رو ارائه میده. نحوه عملکرد اندیکاتور بدین شرح هست که در ابتدای کار با توجه به بازه زمانی که در قسمت تنظیمات اندیکاتور میتونید تعیین کنید میاد و روند رو شناسایی میکنه. هنگام تغییر فاز روند از صعودی به نزولی یا حالا بالعکس، اندیکاتور یه سری لیبل های سبز و صورتی رنگی رو بر روی چارت قرار میده. این لیبل ها دوستان دو قابلیت مهم رو میتونن براتون داشته باشن. اولین قابلیت شناسایی محل دقیق تغییر روند هست و میتونید صعودی یا نزولی بودن روند رو با توجه به این لیبل ها تشخیص بدید. قابلیت بعدی از این لیبل ها میتونید به عنوان سیگنال های خرید و فروش مطمئن در جهت روند استفاده کنید. شاید در نگاه اول بگین سیگنال هایی که اندیکاتور صادر میکنه زمانی رخ میده که مقداری از روند رو ما از دست دادیم، ولی با توضیحاتی که در ادامه ویدیو خدمتتون عرض میکنم میتونید این تأخیرها رو به حداقل برسونید. ضمن اینکه اگر به صورت مولتی تایم فریم از قابلیت های این اندیکاتور استفاده کنید، نه تنها سیگنال ها تأخیری نیستند بلکه بسیار در جهت اطمینان و قابل اعتماد خواهند بود. حالا به محض شناسایی روند، اندیکاتور شروع میکنه به محاسبه بالاترین و پایینترین قیمت در طول روند تشکیل شده. بالاترین قیمت رو با رنگ سبز، پایینترین قیمت رو با رنگ صورتی، حد وسط این دو محدوده که همون محدوده 50% هست رو با رنگ خاکستری میاد و نمایش میده. در روند فعلی هم برای اینکه این مقادیر رو واضح‌تر بتونیم شناسایی کنیم، این خطوط رو به سمت جلو امتداد میده و عدد قیمت مربوطه رو هم به صورت رند شده درون یک لیبل قرار داده و به همون نمایش میده. این سطوح دوستان در واقع سطوح کلیدی درون روند فعلی هستند. حالا گاهی اوقات مثل این محدوده هایی که مشخص کردیم، قیمت برای بار دوم این سطوح رو میاد و تاچ میکنه، ولی نمیتونه پس از شکست یا رسیدن به این محدوده ها حرکت قابل توجهی رو انجام بده و قیمت برمیگرده. این نشون میده روندی که داشتیم ضعیف شده. در ادامه حالا اگر محدوده 50% شکسته بشه، احتمال اینکه تغییر روند رو داشته باشیم زیاده، یا اینکه میتونه باعث اصلاح در روند بشه. ضمناً خط میانی که محدوده 50% هم هست میتونه به عنوان سطح مهم برای بازگشت قیمت در جهت روند عمل کنه. اگه دقت کنید در این دو محدوده قیمتی پس از برخورد قیمت به سطح میانی حرکت صعودی قیمت متوقف شده و بعدش مجدد شاهد ریزش در جهت روند نزولی قبل بودیم. این مورد دوستان زمانی به دردتون میخوره که در روندهای مشخص و واضحی قرار داشته باشیم، وگرنه در روندهای ضعیف که در این چارت هم قابل مشاهده هست، قیمت اصلا به خط میانی واکنش خاصی رو نشون نداده. بنابراین از این سطوح میتونید به عنوان
عنوان سطوح کلیدی برای شناسایی تغییرات مومنتوم و حمایت و مقاومت استفاده کنید. و اما قابلیت ویژه‌ای که اندیکاتور داره شناسایی قدرت روند هست. اندیکاتور به دو صورت این موضوع رو ارزیابی میکنه. اولین مورد با تغییر رنگ کندل ها انجام میشه. در حالت عادی رنگ کندل ها عادی و پیش‌فرض نمایش داده میشه، ولی اگه موس رو بر روی یکی از این خطوط ببریم، همونطور که مشاهده میکنید الان رنگ کندل ها تغییر کرد. رنگ سبز نشون دهنده روند صعودی پرقدرت هست، رنگ صورتی نشون دهنده روند نزولی پرقدرت، رنگ خاکستری هم نشون دهنده ضعف در روند هست که ممکنه بعدش تغییر روند رو مشاهده کنید یا اینکه قیمت در فاز اصلاحی قرار داشته باشه و مجدد در جهت روند قبلی شروع به حرکت کنه. این شناسایی روند دوستان بدین صورت انجام میشه که بر اساس تعداد کندل هایی که بالاتر یا پایینتر از خط میانی بسته میشن محاسبه میشه و در وهله اول رنگ کندل ها رو تغییر داده میشه. یک گزینه هم در سمت راست بالای چارت دارین مشاهده میکنید که نوشته ترند. این مورد هم دوستان قدرت روند فعلی در کندل جاری رو به همون داره نمایش میده. در گذشته چارت بخوایم بررسی کنیم بایستی رنگ کندل ها رو مورد ارزیابی قرار بدیم. در کندل فعلی یا لایو چارت بخوایم بررسی کنیم هم با رنگ کندل این موضوع قابل ارزیابی هست، هم با عددی که در این قسمت نوشته شده میتونیم قدرت روند فعلی رو تشخیص بدیم. برای انداختن اندیکاتور روی چارت باید وارد سربرگ ایندیکیتورز بشیم. در تب سرچ بار عبارت ترند لولز رو وارد کنیم. این اندیکاتور هست که توسط چارت پرایم طراحی شده. اندیکاتور دوم هم که به این اسم دارین مشاهده میکنید حدوداً یک ماه قبل از زمان ضبط این ویدیو که تصویر ویدیو رو الان دارین روی صفحه مشاهده میکنید معرفیش کردیم و در همین مدت زمان حدود 4350 نفر دارن از این اندیکاتور استفاده میکنن که نشون میده این اندیکاتور هم پتانسیل و قابلیت های بسیار بالایی رو داره. لینک معرفی این اندیکاتور رو هم براتون در قسمت توضیحات ویدیو قرار میدم. پیشنهاد میکنم پس از پایان این ویدیو حتما مشاهدش کنید. بسیار خوب، قبل از اینکه گریز کوتاهی به قسمت تنظیمات اندیکاتور داشته باشیم میخوام ازتون درخواست کنم که اگر فکر میکنید اندیکاتور یا ویدیو مناسب هست لطفاً ویدیو رو لایک کنید. اگر هم میخواین ویدیوهای بعدی کانال رو از دست ندین کانال رو سابسکرایب کنید و علامت زنگوله رو هم بزنید تا به محض انتشار ویدیوی جدید بهتون اطلاع داده بشه. گزینه لینک دوستان در واقع همون پریود اندیکاتور هست که در شناسایی روند تأثیر گذاره. اعداد بالاتری قرار داده بشه روند رو در بلند مدت شناسایی میکنه. همچنین سطوح حمایت و مقاومتی که در اینجور مواقع شناسایی میشه سطوحی با اعتبار بالاتر خواهند بود. ولی اگه عدد پایینتری قرار داده بشه روند رو در کوتاه مدت شناسایی میکنه و به کوچکترین نوسانات بازار اندیکاتور حساسیت نشون میده. قاعدتا در اینجور مواقع سطوح حمایت و مقاومت که اندیکاتور ترسیم میکنه سطوح دارای اعتبار کمتری هستند و قیمت احتمالاً خیلی کم بهشون واکنش نشون میده. در کل اگه از قابلیت روندیابی یا سطوح حمایت و مقاومت اندیکاتور میخواین استفاده کنید بهتر این پریود رو بالاتر قرار بدین. ولی اگه میخواین از سیگنال های تغییر روند یا همون سیگنال های خرید و فروش اندیکاتور استفاده کنید بهتر این عدد رو پایینتر قرار بدین تا ورودهایی که اندیکاتور اعلام میکنه ورودهای سریع و بهتری باشه. در این قسمت تنظیمات مربوط به رنگ اندیکاتور در حالتهای صعودی و نزولی رو مشخص میکنیم. اگه قابلیت شناسایی قدرت روند اندیکاتور به دردتون نمیخوره و میخواین رنگ کندل ها به رنگ عادی برگرده باید وارد سربرگ استایل بشیم و تیک گزینه کندلز رو برداریم. با برداشتن این تیک دیگه اون حالت تغییر رنگ کندل ها غیر فعال میشه. انشالله که براتون مفید باشه. رو قله میبینم دوست من.